ویدیو فارسی تقدیم می کند. ای کسی که پیامبر تو را ریحانه خود نامید، کاش به جای تو کشته می شدیم و تو زنده می ماندی، و کاش خون ما ریخته می شد نه خون پاک تو، و کاش گردن ما قطع می گردید نه گردن تو. همه به شهادت رسیدند و کسی جز حسین ابن علی رضی الله عنه باقی نماند. قهرمانان تنهای تنها همانند شیر در میان درندگان مبارزه کرد ولی تسلیم نشد، تا اینکه شمر ابن زلجوشن و گفته شده سنان ابن انس با تیر او را زدند، زیرا توان مقابله با او را نداشتند. آری، حسین و برادرانش محمد ابن علی و ابوبکر ابن علی و عمر ابن علی شهید شدند، تا اینکه پیام آزادی و آزاداندیشی و قیام در مقابل ظلم و استبداد را در تاریخ ثبت کنند. پس آفرین بر تو ای ریحانه پیامبر، به این نعمت پروردگارت شادمان باش، و عزاداری برای تو معنا و مفهومی ندارد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأبرار أجمعين وأزواجه أمهات المؤمنين وأئمة الهدى أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، فاللهم اهد أعداءهم أجمعين وسلم تسليما كثيرا بعد. والسلام خدمت شما عزیزان بنده. در خدمت شما هستیم با قسمت دیگر از مجموع برنامه‌های نگاهی نو به کربلا، و اون هم با سید الشهدا امام حسین ابن علی ابن ابی طالب رضی الله عنه، ریحان پیامبر خدا، گل خوشبوی حضرت رسول خدا صلوات الله و سلام علیه. سخن از این بزرگوار هر چی بگوییم کم گفتیم، اما یک مطلب را هیچ وقت فراموش نکنیم. این برنامه هایی که همکنون پخش میشه قصدی نداریم که به خاطر سالگرد از شهادت ایشون و بخواهیم با این وضعیت عزاداری بکنیم. خیر، بیچ اونان ما در دین اسلام عزاداری نداریم، زیرا اگر این گونه بود که باید برای تمامی بزرگان دینیمون عزاداری میکردیم، ما در طول سال روز خوشی را به چشم نمیدیدیم. زیرا در این 1400 اندی سالی که ما سپری کردیم، بزرگواران بیشتر از 365 بزرگ داشتیم، از حضرت رسول خدا گرفته تا به امروز. پس اگر قرار بود برای همه این بزرگواران عزاداری میکردیم، دیگه تمامی روزهای سالمون عزاداری بود. به همین خاطر رسول خدا صلوات الله و سلام علیه نهی فرمودند، فرمودند لا تحد لمیت فوق ثلاث الا على زوج، فرمودند که به هیچ عنوان عزاداری برای مرده‌ای درست نیست بیشتر از سه شب و سه روز. به همین خاطر عزاداری حد گذاشته شده براش، و اون هم تا سه شبانه روز. اگر این قضایا را میگیم برای اینکه یاداوری بشه و سیرت این بزرگوار را مد نظرمون قرار بدیم، فضایلی از این سیرت این بزرگوار را ذکر خواهیم کرد، و در پایان قسمت ها انشاءالله سعیمون بر اینه که دروس و نتایجی که از سیرت این بزرگوار میگیریم یاداوری کنیم، تا اینکه ما اینها را پیشوا و الگو و سرمشق خود قرار بدیم و از زندگی اینها این بزرگواران درس بگیریم. در جلسه گذشته برخی از فضائل امام حسین رضی الله عنه را ذکر کردیم. علاقه بیش از حد حضرت رسول صلوات الله و سلام علیه را نسبت به امام حسین مطرح کردیم، و گفتیم که حضرت رسول چقدر امام حسین را و امام حسن را دوست می داشت. مطالبی در این رابطه در جلسه گذشته مطرح شد. اما رسول خدا صلوات الله و سلام علیه اگر روزی می شد که امام حسن و امام حسین با همدیگر وارد مسجد پیامبر نمی شدند، حضرت رسول خود را به خونه فاطمه می رسوند، به منزل فاطمه زهرا دختر خودش می رفت، و فرزند خودش امام حسن و امام حسین را در خانه فاطمه اونجا به دیدن اونها می رفت. و این هم دلیل بر شدت محبت رسول صلوات الله و سلام علیه
نسبت به امام حسن و امام حسینه. در این رابطه حدیثی که امام احمد ابن حنبل در مسند خودش روایت کرده، که از علی ابن ابی طالب رضی الله عنه راوی حدیثه. علی ابن ابی طالب رضی الله عنه فرمودند که میگه روزی از روزها من در خونه دراز کشیده بودم و رسول خدا صلوات الله و سلامه وارد خونه شدند. امام حسن و امام حسین میگه از پیامبر خدا آب خواستند، تشنه بودند، آب خواستند. میگه حضرت رسول صلوات الله و سلامه علیه خودشون بلند شدند و رفتند و از اون گوسفندی که میگه ما داشتیم، از اون گوسفند میگه شیر دوشیدند، با دست خودشون شیر دوشیدند. میگه اول امام حسن رفت و حضرت رسول صلی الله علیه و سلم اول شیر رو به امام حسین داد. میگه فاطمه زهرا میفرماد که میگه بهش گفتم ای رسول خدا، مانند این که امام حسن رو بیشتر از حسین، حسین رو بیشتر از حسن دوست داری. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرماد که خیر، چون اولش امام حسین، اولش حسین گفته بود که من تشنمه و من شیر میخوام یا آب میخوام و دوست نداشتم که این عدالت را بین اینها رعایت نکنم. ببینید رسول خدا صلوات الله و سلام علیه اولا چقدر مهربان بود نسبت به خردسالان. کجا هستند پدران و والدین فرزندان و خردسالان که این گونه ببینن رسول خدا این گونه برخورد میکرد؟ حتی معروف رسول خدا صلوات الله و سلام علیه روزی از روزها امام حسن یا امام حسین یکی از اینها بود، اونها را بوسید. یک اعراب و یه بادینشین اونجا بود، گفت که آیا شما فرزندانتون را هم میبوسید؟ رسول خدا صلوات الله و سلام علیه خشمگین شدند، گفتند که من چیکار بکنم اگر خداوند رحمت از دل تو گرفته، این رحم و مروت و الفت را از دل تو گرفته، من چیکار بکنم؟ رسول خدا صلوات الله و سلام علیه این گونه با خردسالان برخورد میکرد. سپس میگه رسول خدا صلوات الله و سلام علیه به فاطمه فرمودند که ای فاطمه، اینی و ایاک و هذین و هذا الراقد، یعنی علیا، فی مکان واحد یوم القیامه. فرمودند که ای فاطمه، بدانید شما و حسن و حسین و این کسی که اینجا دراز کشیده، شما همه با من هستین در روز قیامت، همه با من هستین در روز قیامت. خوشا به حالتون ای اهل بیت رسول خدا، ای خاندان پاک رسول خدا. بله، المرء مع من احب، شخص با کسی است که او را دوست داشته باشه. پس اهل بیت رسول خدا، شما و فاطمه و علی و حسن و حسین و جعفر و عایشه و عباس و همه با هم هستین و ان شاء الله که خداوند همه ماها هم چون رسول خدا را دوست داریم و اهل بیت رسول خدا، خاندان پاک رسول خدا را دوست داریم، همه ما را روز قیامت همراه اهل بیت رسول خدا و همراه رسول خدا در یک جا حشر بکنه و با او و با اون بزرگواران وارد بهشت بشویم. یک میامران با هم دیگه ببینیم و بعد از این میامران مطالب را ادامه خواهیم. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. يا أهل بيت رسول الله، حبكم فرض من الله في القرآن أنزله، كفاكم من عظيم القدر أنكم من لم يصل عليكم لا صلاة له. این قصیده از امام شافعی رضی الله عنه روایت شده که فرمودند ای اهل بیت رسول خدا، دوست داشتن شما فرضی است که خداوند اون را در قرآن نازل کرده، کافی است برای شما، همین بس براتون که هر کسی که بر شما درود نفرسته، در نمازش درود بر شما نفرسته، نمازش قابل قبول نیست. انه من لم یصلی علیکم لا صلات له، کسی که بر شما درود نفرسته نمازش قابل قبول نیست. زیرا تشهد یکی از ارکان نماز به شمار میره و یکی از اجزاء تشهد صلوات بر خاندان پیامبره و کسی اگر صلوات بر خاندان پیامبر در نماز نفرسته نمازش قابل قبول نیست. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله، اللهم صل على محمد و على آل محمد، اللهم صل على محمد و على آل محمد.
بله، حضرت رسول صلوات الله و سلام علیه امام حسین را زیاد دوست می داشت. معروف اسامه بن زید رضی الله عنه می فرماید که من روزی از روزا رفتم و در به خانه رسول خدا را زدم. رسول خدا میگه بیرون اومد در حالی که پارچه دورش بود و دیدم زیر پارچه چیزی تکون میخورد. ردا و یا بشتی دور خودشون پیچیده بودند و زیر اون بشت مثل اینکه چیزی بود، زیر اون عبا چیزی بود. گفتم که ای رسول خدا، مانندی که زیر لباستون چیزیه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم اون عبا را کنار زدن، دیدم که حسن و حسین زیر اون عبا بودند و خود را با رسول خدا گرفته بودند. بله، خوشا به حالتون ای حسن و ای حسین. این گونه رسول خدا شما را دوست می داشت که این حدیث بازم ترمیزی اون رو روایت کرده. معروف روزی از روزها رسول خدا صلوات الله و سلام علیه امام حسین را بر دوششون سوار کرده بودند، بالای گردنشون اون را سوار کرده بودند، در حالی که آب از دهن امام حسین بر سر رسول خدا و بر چهره رسول خدا صلوات الله و سلام علیه می ریخت و رسول خدا صلوات الله و سلام علیه خشمگین نمی شدند، زیرا رسول خدا اولا کودکان را دوست می داشت، ثانیاً اون هم امام حسین که دیگه اضافه بر اون دوست داشتنی که رسول خدا دیگران را دوست می داشت. باز هم در این زمینه حدیث دیگری روایت شده که در یکی از جلسه ها این رو مطرح کردیم و گفتیم که رسول خدا صلوات الله و سلام علیه در حالی که نماز می خوند در یکی از سجده هاش سجده ها را زیاد طولانی کرد. این سجده رو زیاد طولانی کرد. بعد از نماز میگه، گفتیم که ای رسول خدا عادتتون نبود که این سجده رو اینقدر طولانی بکنید. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که ابنی ارتحلنی ولکن ابنی ارتحلنی فکرهت ان اعجله حتی یقضی حاجته. که این حدیث احمد بن حنبل رضی الله عنه رحمه الله اون رو روایت کرده و محمد ناصرالدین البانی اون رو صحیح دونستند که فرمودند که فرزندم بر گردن من سوار شده بود و من دوست نداشتم که او را شتاب زده بکنم، میخواستم اون براحتی خودش از گردن من، از روی پشت من پایین بیان. بله، هرچی بگوییم کم گفتیم، هرچی بگوییم کم گفته ایم. رسول خدا صلوات الله و سلام علیه در حدیثی که بازم احمد بن حنبل اون را روایت کرده فرمودند که من احبهما فقط احبنی و من ابغضهما فقط ابغضنی، یعنی الحسن و الحسین. که این حدیث ابو هریره رضی الله عنه روایت کرده، فرمودن من احبهما فقط احبنی و من ابغضهما فقط ابغضنی، یعنی الحسن و الحسین. هر کسی که اون دو را دوست داشته باشه، امام حسن و امام حسین را دوست داشته باشه، رسول خدا می فرمون پس مانند این که مرا دوست داشتن و هر کسی این دو را بد بدانه و از این دو بدش بیاد مثل این که از من بدش اومده. پس ای دوستداران حسن و حسین، خوشا به حالتون، شما مانند این که رسول خدا را دوست دارین و ای کسانی که اگر کسی باشه که از امام حسن و امام حسین بدشون بیاد، پس بدانید که مانند این که رسول خدا را بد میپنداشتین. رسول خدا صلوات الله و سلام علیه در حدیث دیگری که البته این حدیث زمانی که در همین حدیث شیخ الاسلام ابن تیمیه شرح این حدیث را این گونه میده. شیخ الاسلام ابن تیمیه زمانی که از او میپرسند که منظور از بغض داشتن و حکم بغض داشتن چیه، فرمودند که من ابغضهم فعليه لعنه الله والملائكه والناس اجمعين لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. فرمودند که هر کسی که اهل بیت رسول خدا را بد بپندار و از اونها بدش بیاد، پس از رحمت خداوند دور باد، از رحمت خداوند دور باد. در حالی که رسول خدا صلوات الله و سلام علیه فرمودند هما ریحانتای من الدنیا، هما ریحانتای من الدنیا. یک میامران با هم دیگه ببینیم، بعد از این میامران مطالب را ادامه خواهیم داد. معروف روزی از روزها رسول خدا صلوات الله و سلام علیه حسن و حسین و فاطمه و حضرت علی رضی الله عنه را در زیر یه پارچه جمع کردند و
این آیه را خوندن، انما یرید الله لیذهب عنکم رجس اهل البیت و یطهرکم تطهیرا، خداوند دوست داره که شما را از گناهان کبیره شما را دور بگرداند. البته شاید این تصور می شد که این حسن و حسین و علی جز اهل بیت رسول خدا نیستند، رسول خدا صلوات الله و سلام علیه اینها را زیر این پارچه جمع کرد و این را تلاوت کرد که شما هم جزء اهل بیت هستین، ای علی و ای حسن و ای حسین شما هم جزء اهل بیت رسول خدا هستین، که معروف ام سلمه آمد گفت که شما سرجاتون باشین زیرا شما دیگه هستین. و همونطور که ما در سوره احزاب میخوانیم، این آیه قبل از این آیه کلن بحث زنان پیامبره، یا نساء النبی لستن که احد من النساء این اتقیتون فلا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبه مرض و قلن قولا معروفا و قرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولى و اقیمن الصلاة و آتین الزکاة و اطعن الله و رسوله انما یرید الله لیذهب عنکم رجس اهل البیت و یطهرکم تطهیرا و اذکرن. ببینید تمامی صیغه هایی که در این آیات به کار رفته همه صیغه جمع مؤنثه، و قرن فی بیوتکن، و بعد از این آیه و ذکرنا، همه اینها صیغه مؤنث به کار برده شده. اما برای اینکه این احساس نشه که این بزرگواران جزء اهل بیت رسول خدا نیستن، رسول خدا صلوات الله و سلام علیه همه اونها را زیر پارچه جمع کرد و این آیه را خوند. پس خوشا به حالتون که شما هم جزء اهل بیت رسول خدا شدین و با این وضعیت این نسبت بسیار زیبا به رسول خدا پیدا کردین. معروفه که روزی از روزها ابی نعیم میفرماید، ابی نعیم اصفهانی میفرماید که من در مجلس عبدالله بن عمر بودم، شخصی از عراق اومد، البته بعد از شهادت امام حسین این قضیه رخ داد، اومد و گفت که ای عبدالله بن عمر، آیا اگر کسی مگسی را کشت، پشه ای را کشت، آیا دیه‌ای بر او هم هست؟ عبدالله بن عمر به او نگاه کرد، خیره شد بهش، گفت که اهل کجا هستی؟ گفت که اهل عراق هستم. به اطرافیانش گفت ببینید، فرزند دختر رسول خدا صلوات الله و سلام علیه را به شهادت رسوندند، الان اومده از خون مگس میپرسه که کشتن مگس چه حکمی داره، در حالی که رسول خدا فرموده است هما ریحانتای من دنیا، این دو گل خوشبوی من در دنیا هستند. صحابه رسول صلوات الله و سلام علیه همه امام حسن و امام حسین را دوست داشتند. باز هم در این زمین اگر بخوایم مطالب بگیم صحبت به درازا کشیده میشه، اما امام حسین دیگه کم کم به سن جوانی رسیده بود، ولی مصیبت بزرگی با او روبرو شد و اون هم چیزی نبود جز وفات پدر بزرگش، یعنی وفات رسول خدا، کسی که با او به او انس گرفته بود، کسی که در مجلس او بزرگ شده بود، کسی که از بدو تولد چشمش را جز رسول خدا چیز دیگری را ندیده بود، مجلس رسول خدا را ندیده بود، مسجد رسول خدا را فقط مشاهده کرده بود، الان او را از دست داد. در این سن پدر بزرگش که زیاد او را دوست می داشت از دست داد، و این هم چیزی نیست جز وعده خداوند که فرموده بود اینک میتون و اینهم میتون، ای محمد تو خواهی مرد و همه خواهند مرد. اما چیزی نگذشت بعد از وفات رسول خدا صلوات الله و سلام علیه که همه داغ دیده شدند، تمامی صحابه رسول خدا همه این مصیبت بزرگ همه را از پا درآورد. مدت دیگری نگذشت مگر اینکه مصیبت دیگری این بزرگوار را رنجوند، و اون هم وفات مادرش فاطمه الزهرا. 6 ماه بعد مادرش فاطمه الزهرا رو از دست داد، و این بود که مصیبتی بر مصیبت دیگر افزوده شد. اما مثل این که خداوند این جوان را برای قضیه بسیار مهمی آماده کرده بود. معمولا بزرگواران دینی، بزرگ مردان تاریخ در طول تاریخ با مصیبت ها مواجه هستند،
همین رسول خدا را ببینید. از قبل از تولد پدرش را از دست داد، در سنین کودکی مادرش را از دست داد، باز هم در سنین کودکی پدر بزرگش که تنها که حامیش بود از دست داد. چندی نگذشت مگر اینکه عمویش وفات کرد و همسرش حضرت خدیجه رضی الله عنها نیز از دنیا رفت. یکی پس از دیگری مصیبت ها پشت سر مصیبت، مصیبت پشت سر مصیبت. خداوند ارادهی خیلی به این شخص داشت و امام حسین ما هم میبینیم که مصیبت پشت سر مصیبت. پدر بزرگش که بهش اونس گرفته بود، در مجلسش بزرگ شده بود، رو از دست داد. 6 ماه بعد مادرش رو از دست داد و خداوند این شخصیت را مثل اینکه برای روز بزرگی آماده میکرد. اما این شخصیت بعد از وفات حضرت رسول خدا صلی الله علیه و سلم زندگیش چگونه سپری میشد، چه روزگاری داشت، باز هم صحابه رسول و خلفاء راشدین او را بیش از حد دوست می‌داشتند. حضرت ابوبکر رضی الله عنه همیشه می‌فرمود ارقبوا محمدا فی آل بیته، ارقبوا محمدا فی آل بیته. این حدیث در کتاب بخاری، صحیح بخاری روایت شده که حافظ ابن حجر رضی الله عنه و رحمه الله در شرح این حدیث می‌فرمایند یخاطب بذلک الناس و یوصیهم به و یوصیهم به والمراقبة للشیء المحافظة علیه فلا تؤذوهم ولا تسیئوا الیهم. فرمودند که مراقبت کردن و بزرگ پنداشتن اهل بیت رسول خدا که ابوبکر صدیق رضی الله عنه فرمودند، منظور اینه که اونها را توصیه خوب به اونها کردند و احترام اونها را گذاشتند و به اونها اذیت نرسوندند و همه اینها. معروف ابوبکر صدیق رضی الله عنه روزی از روزها زمانی که حسین را دید که بازی میکنه، او را به آغوش گرفت در حالی که اشک از چشمانش فرو میریخت و بشت و اون عبایی که داشت دور او را پیچوند و او را زیر عبای خودش گرفت و فرمود که والذی نفسی بیده. توجه بفرمایید، این ابوبکر صدیق رضی الله عنه فرمود والذی نفسی بیده لقرابة رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم احب الی ان اصل من قرابتی. ببینید ابوبکر صدیق چگونه امام حسین را دوست می داشت. فرمود به خدا و به اون کسی که جانم در دست اوست، به اون کسی که جانم در دست اوست، خیشاوندان حضرت رسول نزد من به مراتب نزدیک ترند از خیشاوندان خودم، خیشاوندان رسول خدا نزد من نزدیک ترند از خیشاوندان خودم. این حدیث در کتاب صحیح بخاری روایت شده. ابوبکر صدیق رضی الله عنه امام حسن و امام حسین را زیاد دوست می داشت. حتی روزی از روزها معروفه که ابوبکر صدیق بعد از نماز عصر که نماز خونده بود، از این حدیث عقبه ابن حارث رضی الله عنه روایت کرده که از مسجد که بیرون اومد دید که امام حسن و امام حسین بازی می کنند، رفت و امام حسین را گرفت و بر دوش خودش سوار کرد و این شعر را خوند: به ابی شبیه بالنبی لا شبیه بعلی. گفت که ای حسین، تو به خدا شباهت، در حالی که علی ابن ابی طالب همراه هم بودند. ببینید چقدر فضای بسیار صمیمی بین هم دیگه داشتند. ابوبکر او را بر دوش گرفته بود و میگفت به خدا قسم تو چقدر شبیه به پیامبری تا اینکه شبیه به علی یعنی پدرت باشی، در حالی که علی ابن ابی طالب لبخند میزد و میخندیدند، همدیگر را زیاد دوست داشتند، با هم صمیمی بودند و تا جایی که حتی امام حسین نام یکی از فرزندانش را ابوبکر نهاد، ابوبکر ابن حسین ابن علی ابن ابی طالب. و این هیچ پیامی نداره جز این که این بزرگواران با خلفاء راشدین یک رابطه بسیار صمیمی داشتند. وقت برنامه پایان رسید، تا جلسه دیگر و قسمت دیگر، خدایا نگهدارتون. ای کسی که پیامبر تو را ریحانه خود نامید،
کاش به جای تو کشته می شدیم و تو زنده می ماندیم و کاش خون ما ریخته می شد نه خون پاک تو و کاش گردن ما قطع می گردیم نه گردن تو همه به شهادت رسیدند و کسی جز حسین ابن علی رضی الله عنه باقی نماند قهرمانان تنهای تنها همانند شیر در میان درندگان مبارزه کرد ولی تسلیم نشد تا اینجا شمر ابن زلجوشن و گفته شده سنان ابن انس با تیر او را زدند زیرا توان مقابله با او را نداشتند آری حسین و برادرانش محمد ابن علی و ابوبکر ابن علی و عمر ابن علی شهید شدند تا اینکه پیام آزادی و آزاداندیشی و قیام در مقابل ظلم و استبداد را در تاریخ ثبت کنند پس آفرین بر تو ای ریحانه پیامبر به این نعمت پروردگارت شادمان باش و عزاداری برای تو معنا و مفهومی ندارد